احسان خیلی ناراحته. من خیلی ناراحتشم. کی؟ خیلی با قشنگ حس میکنم ناراحته. من هیچ کاری از دستم بر نمیاد. من دیشب برگشتم گفتم گریه اگه نکنی. تو حرفت پریدم باشه عزیزم، خب درستش میکنم. چی بود دیگه؟ بحثش میگفت تو حرف من پریدی. ببین احسان از تو خوشش میاد، بهت رک بگم، ولی احساس میکنم نه اونقدر که تو خوشت میاد. آقا بیچاره به خدا 200 بار با من صحبت کرد. ببین سجاد من گفت من الکی که نمیاد. خب اگه بخوایم مثلا بگیم به خاطر چیز واسه آیدا زانو زد، پسری که بخواد انجام عشقم منم دارم درسته کیمیا قبول کاملا دارم قبول، تغییر میکنه. آره گفتم که جفتشون تغییر کردن، ولی میگم که اون به خاطر چیزی نیست، واقعا دوستش داشت. چرا؟ چون دم فینال سینگل اعلام کرد. بچه منم دوستش دارم. احسان میخواد بره بچه. منم میگفت وای چقدر سخته و خیلی برام هرز نشدنی. من که کنم چرا ما میدونیم واقعا یه سریا به خاطر فینال کاپل اعلام کرد. از جمله الان فرناز دقیقاً فرناز داره چیکار میکنه؟ بابا شخصیت تو من با این آقا اوکی نمیشم. چرا کاپل؟ من نمیتونستم امروز با جاوید کاپل اعلام کنم، ولی مگه میشه آقایی که دیروز اومده امروز کاپل اعلام کنه؟ سریع امروز کاپل. بابا زشته. خودتو چرا این تصویرها از ما چی کار میکنی؟ این تصویرها از ما میمونه بابا. مثلا بابا من هر زری که میزنم شب میرم بهش فکر میکنم، میگم احمق چرا اینو گفتی؟